درود بر شما آیسی مداری عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. در ویدیو امروز با تست مدار کلیدی لمسی 220 ولت، یک مدار جدید بسیار کاربردی با کد 1590 در آزمایشگاه آیسی مدار در خدمتتون هستیم. ما این مدار رو به روی برادبرد بستیم و در این ویدیو من قصد دارم توضیحاتی رو در رابطه با این مدار بدم خدمتتون و این مدار رو براتون تست بکنم. امیدوارم که مورد توجهتون قرار بگیره. ببینید ولتاژ 220 ولت از این سمت وارد مدار میشه، توسط این خازن پلی استر ولتاژ کاهش پیدا میکنه، با این دیودها یکسو میشه و توسط این خازن ریپل ولتاژ گرفته میشه و یک ولتاژ 5 ولت با دیود زنر 5 ولتی برای مدار ساخته میشه که این 5 ولت وارد این سنسور خازنی تاچ میشه و در ادامه با این مقاومت 1 کیلو 1 ولت رو برای ابتوترایاک میسازه. این بخش ترایاک هم در واقع ولتاژ 220 ولت ما است که میتونید شما با اضافه کردن یک ابتوترایاک، یک ترایاک و ترانزیستور BC540 و یک تا مقاومت این مدار رو به یک کلید دو پل تبدیل بکنید و دیگه توضیح خاصی ندارم برای این مدار بدم. حتما جوانب احتیاط رو چون با ولتاژ 220 ولت سر کار دارید در ساخت این مدار رعایت بکنید و حتما احتیاط بکنید در کارتون. من در ادامه مدار براتون تست میکنم، امیدوارم که مورد توجهتون قرار بگیره. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید.